سلام با سلام. خوبی؟ سلامت دوید کنه داخل. داخله؟ ببرین داخل هوا سردی رو بوشه میره تاپ شوی خیرش برو داخل سلام عرض خانم خوبی؟ سلامت بفرمایید ناراحتی انگاری؟ از دیروز سالگه داود خبریش چه اتفاقی است حالش بهتره خیلی نگران شد. عرض خانم ناراحت مبوسیه داود بردیم پیش دکتر خب آزمایش تجربه CTS چند جرو همه تجربه اصلا سالم بی قلبش یه سالمه فقط یه قهوه چه خبی داو خوش بی فقط قهوه خرنم او قهوه سیش نخوبی ها هیچیش نبیره دارو هستیش نوشت دارو هستیش نوشت همه سیش نوشت خوبه من دیروز تا آخر نمازم زنگ تلفن گفتم چه اتفاقی سیش بس نو من هست زنی من گوشی ناشتم باش تماس بگیرم باش الان گوشی خمیدم یه تماسی باش بجر من دست زنی موقع سه دانه حالش خوبه آرز کنم نیخوان راته بوی من دست زنی که سه دانه واقعا خیلی میجرام داروچی هم خیلی داشت دارو خوبی انداز ریم دارو خوب نه آزمایشی رو بازم خراب شد چیز مشکلی سیش پیشین و من خیلی ناراحت و بیانستیش نه و حالش امروز خوبه مجلس کارش ها امروز رسه کارش یعنی حالش بهتره بچه رسه کارش ها حالش خونه بیه خنی تست برسه کار خراب شد چون حالش خوبه سه دانه که نخواهش سه دانه که نخواهش باش خیلی دیران شدیم میخواه خون باش صحبت کنم چه حالش رو بپرسم حالا عربی گوشیده بهم تازه نشتم اصلا خیلی نجران شدم باشه انگاه نجرانش هستن با اینی که نرسیدیم به خود باشه تماس بجر خب داخل باشه خود مطمئن نبوی به دست سه دانه الو سلام خوبی؟ خوبی سلامتی؟ داود خیلی نجران تو از دیروز سالار میزایش میمان دست دیروز رفتی تیدون دو برنجشتی بگوی حالا بهتر رو بیاد چه از دیروز سالار خیلی ایجیران سیته میزافه بهتر رو بری؟ من خیلی بخواد دوست داشتم که دار کناره خب و این که متاسفانه دکتر یک مقدار قرص و شربت و دارو و اینا گفتن نوشته خب و گفت بگم باید تمیز داخل خونه استراحت کنید داود من صبحی اپراتورم اومد میزا دو هم رسیده و سیمون دستش در نکنه
هم تاش پرسیون دیروز با بهتر آبی ولی که امروز رسته کار اجازه پترسی برسه کار نه فعلا یه تعویضی موقتی دیگه هم باید داخل کنه استراحت بکنم چون که یعنی سنجین به فشار سنجین بده یا هاست با کار سنجی میکنی ها؟ توی مقدار کار سنجی انجام دام و یه چنی فشار چیزی به قلبونه چنی مشکل داره خب گفتم که رفته من خواهر شد بهتر رو بود توی مثلا تمرون استراحت کن انشالله بهتر رو بود فعلا این داره جایی که خدای شد که نمیخواد هم ناراحت بشی یا هم باز خرایش شد انشالله جهت میتر بسول استراحت کنم هم خوب بشه انشالله خرایش شد انشالله زودتر خوب بود بیعتماد بسیار واقعا خیلی اید روز نجرانت بیام خیلی ترسیدم یا شاید اتفاق سید پیش بیاد نه خواهشا مشکلی دیگه رفتم داخل پیش متخصص قلب داخلی خیلی و نوع قلب و اکو و اینا گرفتن ها و هیچ مشکلی فعلا نداره انشالله با حال خوبش باید تمیز قلب باید اصلاح خب باز من خواهی شاید دست آقای پلاتو نکنه امروز اون مثل اون زید و سیموی من دستش در نکنه یا سرمون زنه اصلا امروز خیلی از دیروز سالا چشار وقتی خیلی چلافه بیرام اضافه قیب جیوه سنگان شاید اتفاق سید پیش بیام بازن خواهی شد چیز اتفاق سید نوسته لایم بمون داخل خونه هر چی تایی اصلاحات کن انشالله زود خوب بکن خیلی ممنون دست نکن خواهی اجر من زامن نیبونده فعلا کار نیوری وارد خود وارد بچه‌ها باشه انشالله بیاد میگم که برای چی درو برنده باشه چشم فهم مواظب خود بود باش خیلی خراب سلامت خیلی بازن خراب شد دست در نکن سه در نکنه خواهش دست در نکن خیلی ممنون تو من در لباس هم نراشتم این لباس زدی چی سر آدم قسمه پیش خیال بدوزیم شد دیروز داود قلب شده در مورد پیش دوی دور دنه رفتیم درست الاخ میخواستم من داخل شهر هم کار کنم خب هم لباسم ای خیاطی بلیدی تا با هم رنگ پیشش بدوزیم باش ببر دست در نکنم سه خیلی ممنون خواهش حالا من بعد بیام یه غذا راست کنم سیبت مادر خواهی ها چی داوری اتفاق سیش نمید باره موازو بیاشان خوی تا من داخل شم هم کار کناسی دوخت لباسه پیلاج بدوزیم شد هم برند خیال سه در نکنه خواهش نمیدونم ستابش تو زیاده درست کنیم تمام برن لباس رو بدوزم من داخل شعیه خورده کار کنیم میخوام تو دراده بزن باشه رو دیگه بید آرز خانم یه خیاطی بلرم همین داخل شهر وسط شهریم هم زیاد دور نیست نزدیشه خب تا بریم لباسل اول بیم خیاط
که بدوز شو امارشو کنه تا وقتی که امارشو چه خون بریم داخل شهر کار کنیم بریم بعد چه دختشو پیچه نیه بو بای لباس داخل شهر دنبال کار بجردیم دیمان تا اول برندیم شوی خیاط دون بدوز شو تا امارش چه دیگه پیچه درست آرد خانم بای برو بسیر شو سيدي؟ ساعتنا الوظيفة اللي كده؟ اسمه شو اسمش؟ آرزو وقت كمان خلاص این باسرشون دراز بعد زوف کن این خیلی نتیجه داشته بود؟ ها سراسته نوید ها چی شد؟ همین چی یه دونه چشم خیلی بالا شده میتونه آرز این زرسه شد هاي بانورا چه یسی شما نه هر پیچ دختیشون یه سری بزن مثلا یعنی چه دیزیشون چه بخواد یادم یه دروته مالی دروت تا باشه دستی در دوله هزینش من بگو تا بسی باشه گرمش اینو دستی چوستی دستی چوستی باشه دستی خیلی سردی ها زیاد
یالا سلام خانم سلامتی نامت لو کاری نظامتی چیزی نیستی از آن یه مقدار بگیریم یا این داخل یا آشپزخونه در یه برای بفروش آیا Haben brand door wachten gedaan, die harde broek, door wachten toen na door wachten blad. Ja, het is al een lichaam blad. Hadden we niet veel doen. یا Ja. این harde door wachten داریم، ook na door wachten داریم. آشپزخونه در فکسیاری رو بشو. Tam brand دوبه تدون دو نازی شده دو حالا همین رو نگو تمام انجام شدیم و ایریم در دیرومه مارد خاله تام برام همیشه چه کار کنی میخوام برات تدون شادی بیارم دوستان دیبره و دیت و بوی دست جیبه خواهشش میاد مثل مستقابله خوب باش ام دیرومه هم به شب خود باش دست در نیست لا هرچی بود تا انجام میدون از دیرومه عده مارد خوب باش خاله بفرمایید دست در ما نیست گشتیم مثلا ما ایره نه باش دست در نیست یه نجسی بیزی نکرم بی رای رو من هم تنار یا که به استخام ران زونه رو در کلیسا تنون دوستی زونه رو نجس هم نیست و دی نجس حیجت حالا به این نروفا تا خانمون تو عدد داشتیم شروعش چند داشت میبریم دست در نکسه گوش خراب میخوام برات دو شادی بیا شادی بیا باش یا خاله انجام شو بره بروفشو و دم ایت از چه خیسی پره دم ایت رو بزن باش دست در نکسه ما گوش خراب
البته توی پیزه ولی پیزش خیلی لطفی خطری هست. سلش کنم کار میکنه؟ کار نکنه نه؟ نه روزا استیمالش قطع کار میکنه دراش خطریه ها زیادی سوزونه های زیادی دستی بیتونم دارم زیادی هست
هیچ کاری انجام نمیده چیزیش انجام بده خبره سلام حالا خوبی سلامتی ببخشید اون کار اضافه که چیزی نوشتی انجام بدین سه مقدار به سلما دوبار کاری داری؟ ها خدا مجبور نیاز پیل داشته بودم ایوان گوه ما او بوری کچه او خب یه خورده که بیدیم یه خورده او بیادم پیشتوی نبرو یه خورده رو گوسفنده که برین آخر که باش یا خودی چوری اوشیا یه یه چی دیوری از یه دشه میزش خواهد دست دن اوکی مایخ آش نیو ها او تا قشی نه دست دن اساسا سشته تون این دست دن نه نه بروزم سوشا برام
دست من نه کاری داره تا انجام داره شخصا امروز رو اینه بعد اون مقه گبه رو میری بهش به چیزی منگله؟ چی دیوار تو یا اون دیوار اون سر بابا بهش پاور پیدا بابا بهش پاور پیدا بابا باید تا هر چشی داره تو اینه دو پاور دو میدم یا ادیتار نمون کنه میره بابا برمیشون سن بابا مقه باشه زن بگم میخوام بیارم خیلی شاید دست بداریم بزرگی باید این جافته در دونه بلیزم بعدم کنه نمامونی خواهد یه لامپ بزن یه لامپ ده برگرد تو دام تا خودت پشت ماشین هم آدم هم با سیمان هم با آهان بودیم میره بیزنده بی دستمایه دست بتید
Ya elin انداختم پشت اون ماشین انداختم تاولو این انداختم کار سینیوری تمام و دست در نبود هرای سوی بخیر نه دست دار میتونه با چه ناخش کناری باید ابو عرشی دست در نکنه خیلی ممنون سلام سوی خیلی برد نه دست در نکنه خیلی ممنون دست در نکنه واقعا تشکر بخش در دست اگه وقتی کوسی کار کنی بیا میذار کن خب باشه دست در نکنه خیلی ممنون
Sakalımın paykını uçası böyle. Boa, deixa eu me com. دست در نکن ممنون. نشده چه موسیقی دست در نکنه سه در نکنه خواهش جوش به اساس نمیزاد زد کنم آوز خانم یک کار نبریم با بران هلا هوا خیلی سرده به داخل جمع کسو برن نه رام دوره یه وقتی بینی برف سنگینی بود نیتم الان برفی زنی برفی زنی ها
لاله خط جنگ میبرم. نه دست در نکنه همراه. بخش دست در نکنه. خدا بخش. سلامت. خیلی خدا حافظ. سلامت.